به نام خدا. سلام، صدا من دارید؟ خیلی متشکر. در این جلسه درباره رایانش مه میخوایم صحبت کنیم یا فاگ کامپیوتینگ یا فوگ کامپیوت. در ابتدای کار میخوایم بگیم که حالا فوگ کامپیوتینگ یا رایانش مه چیه، که در اولین باری که از این واژه استفاده شد توسط سیسکو بود و در واقع تفاوت اصلی که با رایانش ابری داشت این بود که در اون لایه هایی که به کار برده شده بود و اون معماری که وجود داشت یک سری حالا تفاوتی بود که تفاوتش هم در یک لایه تحت عنوان فوگ لایر یا همون در واقع لایه‌ای که لایه مه ما هست بود، که این لایه در واقع همونطور که اینجا مشاهده میکنید شامل یک سری فضاهای لوکال یا ابرهای لوکالیه که حالا به اون ابر اصلی یا پابلیک ما هم متصل هستن، که کاربردش این بود که در هر جایی که پردازش خواست انجام بشه این ابرها یا این در واقع مه‌ها به ما کمک کردن که بتونیم در هر محل اون پردازشی که دارن رو، اگر خیلی اون پردازش مهم نیست، بیاد و در اون مه یا فضایی که لوکال هست و به خود دیوایس نزدیک هست اون پردازش انجام بشه و بار ترافیک ابر اصلیمون که همون پابلیک ابرمون هست رو کاهش بده. که در اینجا هم گفته شده منظور از رایانش مه یک ساختار غیر متمرکزی هست که حالا یه جوری تعبیر میشه که یک سری داده ها و اپلیکیشن ها به صورت منطقی بین منبع داده و فضای ابری قرار میگیرن که همون فوگ های ما هست. معماری که در واقع راجع به اون صحبت کردیم به این صورت هست که شما یک اند سیستمایی رو در پایین ترین این عکس مشاهده میکنید که حالا یک سری کاربران هستند. میتونه این سیستم ها حالا گوشی باشه، لپتاپ باشه یا کاربرد عمده‌ای که داره حالا برای دستگاه های IoT هستش. در قسمت بعدی یا لایه دوممون از پایین به بالا فوگ کامپیوتینگ لایر هستش که در ابتدای اون شما یک سری دکل ها یا حالا میتونه روتر ها باشه و این روتر ها حالا به اون فوگ های ما متصل هستن و زمانی که دیتا ها از طریق این روتر ها انتقال پیدا میکنن با توجه به اون معیاری که دارند حالا توسط یک الگوریتم داده ها اولویت بندی میشن، که حالا اون الگوریتم ها رو هم میتونین براش مشخص کنید و بعد که اولویت بندی شدند به قسمت بعدی یا همون فوگ های ما منتقل میشن، که این زمانی که به هر سیستممون این فوگ ها نزدیک باشن مزیتش اینه که هم سرعت پاسخگوییشون بیشتره و هم هزینه‌ای که با توجه به اون پهنای باندی که در کلود کامپیوتینگ اشغال میشد کاهش میابه و به صورت غیر متمرکز پردازش های ما انجام میشه، که اینجا هم هدفش از این خدمات تحلیلی این بوده که بتونیم در لبه شبکه و نزدیک به مکان مورد نیازمون اون حالا ساختار رو ایجاد کنیم و باعث کاهش فاصله شبکه و اینکه باعث بهبود عملکرد و کارهای کلی شبکه بشه. محاسبات مه چگونه انجام میشن؟ همونجور که توضیح دادیم شما حالا قسمت فوگ کامپیوتینگ رو که مشاهده کنید اون رو حالا اینجا به عنوان یک پرایوت کلود در نظر گرفته یا حالا یک کلود شخصی، که این در واقع IoT سنسورهایی که در پایین ترین قسمت عکس مشاهده میکنید
از طریق یک واسطه‌ای به روترهای ما وصل شدن و این روترها با توجه به اون اطلاعاتی که هست حالا تصمیم میگیرن که اون رو بیارن حالا در کلود پرایویتمون ذخیره سازی کنن یا پردازشی که هست رو با توجه به اون انجام بدن یا حالا اون رو به پرووایدر کلود هامون یا پابلیک کلود هامون ارسال کنن که حالا اینها رو خودشون تشخیص میدن و زمانی که ما از پرایوت کلود ها استفاده کنیم مزیت اون همینه که ساختاری که برای این پرایوت ها استفاده میکنیم مسلما از اون پابلیک کلودمون کم هزینه تر و در واقع پردازشش سبکتر است. تفاوت حالا یک واژه‌ای داریم تحت عنوان رایانش لبه. اگر بخوایم رایانش لبه رو توضیح بدیم این در واقع یک سری حالا یک معماری هست که علاوه بر اون فاگ کامپیوتینگی که وجود داره یک لایه دیگه هم در واقع به عنوان لبه یا ادج در نظر گرفته میشه و حالا اگر شما در این عکس مشاهده کنید میبینید که یک سری از المان ها در واقع به یک ادج دیوایس هایی متصل شده که در یک قسمت به تلفن همراه، در یک قسمت به پی سی و در جاهای مختلف دیگر به یک ادج دیوایس های دیگری متصل شده. خب در قسمت بعد این ادج دیوایس ها میان و با فوگ کامپیوتینگ ما ارتباط برقرار میکنن و همون فوگ کامپیوتینگ ما هم با ابر در واقع ابرمون یا دیتا سنتر هایی که داریم در ارتباط هست که این ادج کامپیوتینگ رو اگر بخوایم در واقع یک مثالی بزنیم شما فرض کنید که حالا یک ماشینی هست و این ماشین دارای یک سری سنسورهایی هست. این سنسورها زمانی که دیتا ها رو دریافت میکنن یک قابلیتی دارن که خودشون میتونن اونها رو حالا یک سری پردازش های ابتدایی هم بر اونها انجام بدن. در قسمت فاگ کامپیوتینگ این قابلیت نبود و دیتا های ما به اون حالا فضای محلی که بود انتقال پیدا می‌کرد. ولی در اینجا یک امکان دیگری که هست اون ادج دیوایس های ما هم میتونن بر روی دیتا های ما پردازشی رو انجام بدن که این هم در واقع یک مزیتی بهتر از فوگ کامپیوتینگ ما هست. اینجا شما مزایای رایانش مهر رو مشاهده میکنید که در ارائه قبلی به اونها هم اشاره شد که شامل حالا اون اسکیلبیلیتی یا مقیاس پذیری بیشتر، کاهش هزینه ها یا افزایش امنیت و سایر مزیت های دیگر که اینها به ما کمک کنن به صورت غیر متمرکز بتونیم دیتا هایی که هست رو توسط فوگ کامپیوتینگ مدیریتش کنیم که در اینجا هم مجدداً به اونها اشاره شده که حالا یک عامل ضعیفتری نیاز دارند، یک امنیت بالاتری دارند فوگ کامپیوتینگ ها نسبت به کلاود کامپیوتینگ ها. حالا اون در واقع غیر متمرکز بودن و متمرکز بودن و تحلیل ریل تایم یا بلادرنگ دیتا ها که فوگ کامپیوتینگ هم این قابلیت رو داره و یکی از کاربردهای اصلیش همین تحلیل بلادرنگ دیتا هستش. و یک قسمت هم که به اون اشاره نشد در واقع تفاوت در تأخیر اونها هست که اگر شما یک زمانی رو در نظر بگیرید در کلاود کامپیوتینگ که حالا فرض کنید دیتاهای مختلفی به ابرمون ارسال میشن و پهنای باند ما اشغال تر میشه، خب مسلما زمان بیشتری رو در واقع از ما میگیره. ولی اگر در فوگ کامپیوتینگ نگاه کنیم چون اون حالا فضاهای لوکال و محلی داریم میاد و هر کدومش به صورت جداگانه و غیر متمرکز برای خودشون در واقع پردازششون رو انجام میدن و بار
پهنای باند ما هم کمتر اشغال میشه و زمان کمتری مصرف میشه که این در مقوله اینترنت اشیا برای ما بسیار اهمیت داره. هدف از ایجاد محاسبات مه اینه که حالا ما بتونیم یک سرویس های تحلیلی پایه به لبه شبکه در واقع ایجاد کنیم که زمانی که ما منابع رایانشمون رو به محلی که مد نظرمون هست نزدیکتر کنیم مزیت‌هایی برای ما داره، از جمله اینکه کارای سیستم ما بالاتر میره و مسافتی که دیتاها باید انتقال پیدا کنن خب کمتر میشه زمانی که ما از فوج کامپیوتینگ استفاده کنیم و این هم عملکرد سیستم ما رو افزایش میده. در اینجا یک مثالی از رایانش مه و رایانش لبه هست که در اون به صحبتام بهش اشاره کردیم. داده ها در رایانش مه اگر ما یک خودروی هوشمندی رو در نظر بگیریم، داده ها در رایانش مه میاد و به یک زیرساخت محلی برای پردازش انتقال پیدا میکنه. ولی در رایانش مرزی یا edge کامپیوتینگ این یک کمی متفاوت هست و یک سنسورهایی بر روی خودروی ما نصب میشه که اونها هم قابلیت این رو دارن که در لحظه یا ریل تایم دیتاهای ما رو پردازش کنن و حالا دیگه نیازی نباشه به مرکز داده ارسال. این هم از صحبت‌های بنده در اینجا تمام شد. اگر سوالی هست در خدمت. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد صدا میاد؟ صدا هست؟ آه. خب بسم الله الرحمن الرحیم. خب توی این قسمت از ارائه ما میخوایم یه توضیحات رو در مورد رایانش مه بدیم. خب اول از اینکه تاریخچه رایانش مه چیه و مثلا چیه. شرکت سیسکو واسه اولین بار رایانش مه رو تو ژانویه 2014 معرفی کرد. ایده پشت رایانش مه نسبت به رایانش ابری، حالا یعنی مثلا مزیتی که رایانش مه نسبت به رایانش ابری داشت این بود که افزایش سرعت پردازش اطلاعات بود. حالا هم بعد رایانش مه تقریبا همون رایانش ابریه، به این تنها با این تفاوت که سرعت بالای انتقال اطلاعات رو داره. حالا مثلا در فناوری‌های مثل اینترنت اشیا هم حالا به نحو بهتری این انتقال اطلاعات بیشتر میشه. خب حالا ایدهش از اینجا شروع شده بود که همزمان با رشد و نفوذ دستگاه‌های اینترنت اشیا در حوزه‌های مختلف استفاده از خدمات رایانش مه نیز اهمیت بیشتری پیدا کرد. چون رایانش ابری رو ما تو میتونستیم یه مرکز ایجاد کنیم، مثلا تو خارج از ایران بعد اطلاعات میرفتن اونجا بعد میومدن اینجا. ولی رایانش مه اینجوری نیست، تو هر قسمتی میتونیم همونجا دیتا سنتر رو ایجاد کنیم. حالا عملکردش چجوریه؟ خب عملکرد رایانش مه چگونه است؟ خب دستگاه‌هایی که در مه وجود دارند تحت عنوان نود شناخته میشن. هر دستگاه با ارتباط با شبکه‌ای محاسبات و ذخیره‌سازی میتواند یک نود باشد. یعنی هر دستگاهی که ما بتونیم دستگاه‌های مختلف از کنترل کننده ها تا سویچ ها تا روترها و دوربین ها همه میتونن به عنوان یک نود عمل کنند. این نودها میتونن در مناطق مختلف هدف مانند دفتر کار یا وسیله نقلیه به کار گرفته بشن
وقتی که یه دستگاه اینترنت اشیا داده های تولید میکنه، این داده ها میتونن از طریق این گره ها دریافت شوند و در شبکه پردازش و سپس به مراکز داده ابری منتقل شوند. یعنی ما چند تا لایه واسه عمل کرد داریم. اینجا ما تو این عکس هم فکر کنم معلوم باشه. تفاوت اصلی رایانش ابری و رایانش مه اینه که محاسبات مه نزدیکی جغرافیایی بیشتری به کاربر نهایی دارن و توزیع جغرافیایی وسیع‌تری ایجاد میکنن. یعنی مثلا رایانش مه ما مثلا بخوایم اطلاعات رو حتما تا بفرستیم خارج از کشور، بعد اونجا تو دیتا سنتر اونجا عملیات پردازش انجام بشه و برگرده. اینجا تو رایانش مه محاسبات به مکان جغرافیایی و نزدیکتر، یعنی یه توزیع وسیع‌تری داره که هر کس به اون دیتا سنتر خودش نزدیکی بیشتری داشته باشه. واسه همین احتمال اینکه خرابی اطلاعات خراب بشه، اطلاعات یا مشکلی داده کمتره و سرعتشون هم حالا قاعدتا بیشتر میشه و نودهای کمتری هم ایجادی مصرف میکنه. خب حالا مزایای رایانش مه چیه؟ چند تا دلیل مهم واسه رایانش مه وجود داره. اولین دلیلش کاهش زمان تأخیره. یکی از بزرگترین مزایای رایانش مه کاهش زمان تأخیرشه. دیگه لازم نیست داده ها واسه پردازش به مراکز داده ابری فرستاده بشن. وقتی که دیتا سنتر یا اون مرکز نزدیک ما باشه، سرعت و پردازش و تحلیل و انجام پردازش بهتر و سریعتر انجام میشه. خب کاهش ملزومات عملکرد دومین مزیتشه. عدم ارسال داده ها به مراکز داده رایانش ابری علاوه بر صرفه‌جویی در زمان میتونه میزان پهنای باند لازم برای این کار را هم کاهش دهد و در مقابل این میزان پهنای باند برای ارتباط با شهرها و مراکز داده ابری به کار میره. خب یعنی مثلا ما اگه یه چند تا نود دیگه داشته باشیم تا بخوایم به شبکه ابری وصل بشیم، چون تقریبا یک ترافیک ایجاد میشه، یعنی مثلا عملکرد نودهای دیگه هم به مشکل برمیخوره. ولی وقتی این سیستم ها نزدیک ما باشن و این دیتا سنتر ها نزدیک ما باشن، خب با کمترین نود و کمترین هزینه میتونیم به اونجا برسیم. خب توزیع جغرافیایی گسترده یکی دیگه از مزیت های رایانش مه. استفاده از رایانش مه با تمرکز زدایی از شبکه این یکی از نکات کلیدی رایانش مه که تمرکز از شبکه دور میکنه، یعنی نمیذاره مثلا ما یه مرکز دیتا داشته باشیم از اطلاعات همش بفرستیم اونجا بعد بیاد، نه، مثلا شبکه وسیع ایجاد میکنه که هر کس به دیتا سنتر نزدیک. استفاده از رایانش مه با تمرکز زدایی از شبکه امکان توزیع جغرافیایی گسترده‌ای را نسبت به شبکه سازی سنتی یا رایانش ابری فراهم می‌آورد. این کار به ارائه سرویس با کیفیت‌تر برای کاربر نهایی منجر می‌شود. همینجوری واضحه، چون حالا شبکه گسترده‌تر میشه، به جای اینکه متمرکز بشه روی دایی، این شبکه گسترده‌تر میشه و هر کس میتونه به دیتا سنتر نزدیک بشه. خب مزیت بعدیش تحلیل در لحظه است. در بسیاری از محیط‌ها توانایی تحلیل فوری داده‌ها اهمیت بسیار زیادی داره. مثلا تو سیستم‌های اطلاعاتی خیلی مهمه که داده‌ها خیلی زود تحلیل بشن. حذف عوامل ناکارآمدی و تأخیر که در سرویس‌های خدمات ابری وجود دارد به معنای آن است که می‌توان تحلیل معتبر و لحظه‌ای داده را در اختیار داشت. یعنی ما به جای اینکه مثلا کم از انرژی سیستم ها رو صرف این کنیم که اطلاعات به مناطق دور برند با رمزگذاری های پیچیده که تو بین راه خراب نشن اینا، میگه اگه اون انرژی رو بذاریم روی پردازش داده ها، خیلی سریعتر ما میتونیم به نتیجه برسیم، چون حالا دیتا سنتر ها نزدیک ما هستن. خب
تفاوت رایانش مه و رایانش مرزی چیه؟ به طور کلی داده‌هایی که از اینترنت اشیا تولید میشن در سه محل میتونن پردازش بشن. مرکز داده ابری یا شبکه یا دستگاه ها در شبکه یا دستگاه. در فناوری اینترنت اشیا که حجم داده زیاده است و از طرفی به صورت پردازش بالا هم نیازه، تحلیل در شبکه یا دستگاه معمولا منجر به عملکرد بهتری میشه. با این وجود هر دو فناوری رایانش مه و رایانش مرزی به فضای رایانش ابری وابسته هستند و هدف هر دو کاهش تأخیر و افزایش سرعت پردازشه. اما باید تفاوتی بین این دو تا وجود داشته باشه. رایانش مه و رایانش مرزی هر دو یک کارایی دارند و به افزایش توانایی پردازش داده‌ها به اطلاعات در شبکه محلی کمک میکنند. اما تفاوت این دو در محل پردازش داده هاست. در رایانش مرزی که محاسبات لبعی هم گفته می شود، بدون آنکه داده ها به جایی منتقل شود، پردازش داده ها مستقیما روی سنسورهایی که از نظر فیزیکی به مبدا دستگاه نزدیک است انجام می شود. مثلا میگه تو رایانش مرزی سنسورهایی که روی دستگاه هستن خودش اطلاعات پردازش میکنن، به جای جی نمیفرسته. مثلا در سراغ‌های راهنمایی هوشمند سنسورهای موجود روی اون در هر لحظه اطلاعات رو دریافت و پردازش میکنند و از طریق سرعت تحلیل اطلاعات افزایش می‌یابد. از این طریق سرعت تحلیل اطلاعات افزایش می‌یابد. در این مدل هر دستگاه به طور مستقل عمل میکنه و تشخیص میده که کدوم داده را به صورت محلی ذخیره کند و کدوم رو به یک درگاه دستگاه مرکزی بفرستیم. تو یعنی الان این رایانش مرزی یعنی اطلاعات خودش پردازش میکنه و به جای دیگه نمیفرسته. اما در رایانش مه عملیات پردازش روی پردازشگرهایی انجام میشه که در فاصله دورتری از حیث شهر قرار داره. در واقع داده ها در رایانش مه در فضای شبکه پردازش میشوند و سپس به برآمدشده داده ابری ارسال میشوند. ولی این عمده تفاوت این دوتا بود. خب حالا یه مثال بزنیم. تو به یه خودرو هوشمند تصور کنیم. تو رایانش ابری هر لحظه داده هایی که تولید میشه برای پردازش به زیرساخت‌های ابری خارج از شهر یا مثلا جای دورتر منتقل میشه. این فرآیند ممکن چند میلی ثانیه طول بکشه. در فناوری رایانش مه داده هایی که تولید میشن به زیرساخت‌های محلی برای پردازش منتقل میشن. درست مثل اینه که مدرسه داده کوچکش در همون محل تولید وجود داشته باشه. در این صورت نسبت به رایانش ابری سرعت انتقال و پردازش داده ها افزایش پیدا میکنه. یعنی اگه ما یه مرکز داده کوچیک مثلا تو همون شهر خودمون داشته باشیم و اطلاعات اون ماشین رو به اونجا بفرستیم چون کم مسافتش کمتر بشه. اما در رایانش مرزی روی قسمت های مختلف خود رو سنسورهایی نصب میشن که این قابلیت رو دارن که داده ها را در همان لحظه که تولید میشوند بدون انتقال به مرکز داده پردازش کنند. بنابراین افزایش سرعت پردازش داده در قسمت های مختلف خودرو این امکان را فراهم کرده که خودروها بدون سرنشین معرفی شوند. خب حالا رایانش مه و اینترنت اشیا. چون رایانش مه به طور کلی واسه اینترنت اشیا و سرعت اینترنت اشیا معرفی شد، با اینترنت اشیا هم رابطه تنگاتنگی داره. به طور کلی رایانش مه واسه سازمان‌های بهترین انتخابه که باید در کمتر از 1 ثانیه داده ها را تحلیل و به آنها واکنش نشان دهند. این رویکرد به دلیل حجم بالای انتقال و پردازش اطلاعات برای بسیاری از کاربردهای اینترنت قابل استفاده است. از آنجایی که در دستگاه‌های اینترنت اشیا حجم اطلاعاتی که تولید می‌شود بسیار بالاست، انتقال این داده‌ها به مراکز داده هزینه و زمانبر است. رویکرد رایانش مه با حل کردن این موضوع کمک میکنه تا حد زیادی این کار تسهیل پیدا کنه.
شرکت‌های سخت‌افزاری مانند دل، سیسکو و اینتل با تحلیل داده‌های اینترنت اشیا و ارائه‌دهندگان خدمات یادگیری ماشین کار می‌کنند تا درگاه‌های اینترنت اشیا و روترهایی ایجاد کنند که از رایانش مه پشتیبانی کنند. اما چرا رایانش مه تا این حد در اینترنت اشیا اهمیت داره؟ تأخیر در بعضی موارد شاید تنها آزاردهنده‌ای باشه، اما در بعضی موارد تأخیر در انتقال اطلاعات در بسیاری از موقعیت‌های اینترنت اشیا در دنیای واقعی می‌تواند تهدیدی بزرگی برای زندگی به حساب بیاید. برای نمونه در سیستم‌های ارتباطی میان وسایل نقلیه، مدیریت چراغ راهنمایی هوشمند، درمان از راه دور یا محیط‌های مراقبت از بیمار همه شرایطی هستند که هر میلی ثانیه می‌توانند اهمیت داشته باشند. خب و در نهایت هر دو فناوری‌های رایانش مه و رایانش مرزی به رایانش ابری وابسته‌اند، یعنی جزء از رایانش ابری هستند و هدف اصلی هر دو تکمیل فناوری رایانش ابریه. خب استاد اینم از ارائه من تموم شده. صحبتی هست در خدمتتون. روز خوبی داشته باشید. انشالله که هفته بعدم تمام شو و ترم خوبی براتون گذشته باشه. موفق باشید و تا جلسه بعد.